هستم آقا کاظم و در چنل کاظم ولاگ شما را خوش آمدید میگم. امروز که در امامباره خویی که نزدیک سرخاگه اینجا سیومی حاجی محمد رمضان نایب صدر شیعه کانفرنس بود. از گناه جاری است. مردم بسیار کلان تعداد داره و مایه برای اظهار افسوس که است برای تعزیت مایه فاتحه خوانی مونن داره اور دیروز هم که است وزیر اعلی سرفراز بخشی صاحب اینجا آمده بودن برای فاتحه که است دیگه دوستا کدزمو باش انشالله ویدیو که است ضرور پسند شما مایه خوش شما مایه دیگه ویدیو از مرد که است چینل مرد کاظم ولاگز را لایک سبسکرایب کنیم. بسیار تشکر مهربانی. مردم بسیار کلان تعداد که سنه مایه برای فاتحه خوانی چرکی امروز سیومی حاجی محمد رمضان است در امامباره خویی دوستان. گرداند انشاءالله و برای خودمون شهید بهشت برای این آرزومندیم. از طرف برادر عزیزمون شیرزاد هیچه و بقیه برادران انا لله و انا الیه راجعون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ورحم الله من قرأ الفاتحة بنية غفرانه مع الإخلاص ومع الصلوات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن أولئك لهم الخيرات
امروز سیمی حاجی محمد رمضان است دوستا و مردم برای فاتحه خوانی که است در سر قبر شمدن. مردم پس ما را اینجا بگیر خب دلنا این رسم دوستا تیمنان است علی از سر خاگمات تمام فاتحه خوانده. سر کلان تعداد مردم در امام بارای تیم موجود. دوستا چینل از کاظم ولاگز رو لایک کن، سابسکرایب کن اور خوب خوب کامنت کنین. جور باشین، خوش باشین، در جای در سر دنیا که هستین. خدا شما رو نگاه کنه دوستا. سلامت باشین. خدا حافظ.